همیشه این مشکل هست که باید چندین دقیقه وقت صرف بشه تا کامپیوتر ما به قول معروف لود بشه و اطلاعاتش بالا بیاد که ما شروع کنیم با کامپیوتر کار کردن. اخیراً یه راه حلی ایجاد شده که میشه سرعت کامپیوتر رو به این شکل بالا برد و اونم اینه که ما میتونیم از SSD استفاده کنیم. حالا SSD چی هستش و چه کارهایی میکنه رو ما در یک ویدیو به شما توضیح میدیم و دوست خوبمون امیر از لنزعکاس میاد اینجا و برای شما کاملا توضیح میده که یک SSD چی هستش، چه کارهایی داره و براتون کامپیوتری که اینجا ما داریم رو باز میکنه و این SSD رو که یک SSD 500 گیگابایت سامسونگ هست و براتون روی کامپیوتر نصب میکنه و در انتها با هم دیگه میبینیم که قبلا کامپیوتر ما چه سرعتی داشت و الان چه سرعتی داره. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امیر هستم و در تکمیل صحبت‌های آقای سام دوست عزیزم می‌خواستم بهتون در مورد هاردهای SSD بگم. یکی از مهمترین تفاوت‌های هاردهای SSD با هاردهای قدیمی سرعتشونه که هاردهای SSD از سرعت خیلی بالاتری برخوردارن. همچنین غیر از سرعت بالا، همینجور که من یه هارد SSD و یه هارد قدیمی تو دستمه، میتونید ببینید که از نظر ظاهری هم خیلی حجم کمتری دارن، هم خیلی وزن کمتری دارن. حالا شما نمیتونید وزنشون ببینید یا حس کنید، ولی من که الان تو دستم کاملا میتونم بگم 1/10 وزنشو داره. هاردهای SSD از تکنولوژی فلش مموری استفاده میکنن، یعنی همون تکنولوژی که توی فلش مموری ها یا میکرو SD ها استفاده شده توی هاردهای SSD هم استفاده شده. دقیقا مثل این مونه، شما یه میکرو SD دارید یا فلش مموری دارید اما با خیلی حافظه بیشتری، خیلی حجم بزرگتری. خب الان این هارد رو میخوام روی سیستمی که داریم نصب کنم. چند تا چیز رو توش نشون میدم بهتون، هم مراحل نصب بشه روی کامپیوتر که چجوری نصب کنید بتونید یاد بگیرید، همین که تفاوت سرعت بالا اومدن سیستم قبل از نصب هارد و بعد از نصب هارد رو بهتون نشون میدم. امیدوارم که لذت ببرید. برای نصب هارد SSD همینطور که توی تصویر میبینید یک کابل ساتا نیاز دارید و یک کابل برق. کابل برق از سمت پاور کامپیوتر میتونید بگیرید و کابل ساتا هم احتمال زیاد توی خود کیس وجود داره. اگر نمیدونین کابل برق چیه یا کابل ساتا چیه، کافیه به DVD رایترتون یه نگاهی بندازید یا به هارد اصلیتون یه نگاهی بندازید که میبینید روشون دوتا کابل مختلف نصب شده. یک کابل کوچیکه که کابل اطلاعات یا دیتاست و یک کابل دیگه به عنوان کابل برقی که از طرف پاور میاد. این دوتا رو وقتی نصب کنید روی هارد، فقط کافیه هارد SSD رو روی کیستون نصب کنید و در نهایت میتونید ازش استفاده کنید و کیستون رو ببندید. خب حالا که هارد رو نصب کردیم روی سیستم، میخوایم یه تستی بکنیم با هم دیگه، ببینیم چه تفاوتی داره سرعت بالا اومدن سیستم قبل از نصب هارد و بعد از نصب هارد. در نهایت از اینکه همراه ما بودید ازتون تشکر میکنم. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظر بدید. ممنون از همراهیتون. خداحافظ.